آیت قرآن مگا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. شمو دا مقام بر نیکی و احسان نمیرسین مگری که انفاق کنین در راه خدا خرچ کنین از چیزایی که شما خوش دارین. قرآن مگا اگر میخوای دا مقام بر برسی، مقامی که طور نیک انسان گفته شنی، بر گفته شنی، احسان کرنی والا گفته شنی، باید ازوی فقیر رو بیدی که خود بلدیس خودتو جرم کردی، خودتو موشدی. المانا مگو موشمو کسانی رو که شیخ مومین گردی وقت که فقیر مای چی میدی؟ منی فریج خوراکی که 3 روز منده کس نمخواه بال کده میدی، من بخور دنام خدا تو بخور. کالایی که دجان مو تنگ شده خوش منامای بخشیش بال کده فقیر میدی. و خوش هم مشنی که ما درو احسان میدی که چبیایی که درو پای مور میز نبوتا تنگ ده پای مور یا دیزاین چه خوش منامایا پرتاو اگلا بال کده فقیر میدی. اینجا وہ نیکی کدی، انفاق کدی. احسان چه بلے فقیر مونی بلے خدا مونی که مو بندی نیک استوست. قرآن مگر نه میخوای ده مقام بیر برسی باید که زنایی که خوش داره باید بیدی. فرق امام با مومن معمولی ده نمزیه که مومن از اونایی که خوش داره بلده خروب منه زیاد کرامات کنم زنایی که خوش داره میده، لیکن امام معصوم امونایی را میده که نزد بلدیشی محبوب ترینه، نه که صرف رو خوش داره بلکه بالترین مقام را نظر حب بلدیزو هسته بیشی. نمونهشی حضرت عبدالله حسین علیه السلام در کربلا کی را داد؟ در راه خدا کی را داد؟ ابوالفضل عباس را داد که نظیر از او دیگر جوان در دنیا وجود نداره و نخواد داشته باشه. علی اکبر را داد که خود چه در فضیلت علی اکبر مگه از لحاظ قد و قامت شکل و صورت، از لحاظ خوی و اخلاق خو، از لحاظ گفتار خو، از هر لحاظ شبیه ترین شخص در پیغمبر خدا است. او را در میدان جنگ ایمه در بلده خدا قربان مندر خدا قربان. یعنی کسایی که بهترین کس هست بلده امام حسین در خدا میده. ای فرق یک عام آدم یک عام مومن که امامی که معصوم است و در خدا میخواه قربانی بیده، ایثار کنه، انفاق کنه. انفاق صرف مال خوریه جانم است.